ریچارد گرنل، نماینده ویژه آمریکا، در یک توییت جدید از اقدامات جدید برای برقراری اینترنت آزاد ماهواره‌ای و بدون فیلتر برای حمایت از مردم ایران خبر داد. شایان ذکر است که این خبر تا به حال چندین بار از طرق مختلف مخابره شده است که به گفته ریچارد گرنل به دلایل تکنیکی هر بار پیاده سازی آن با مشکلاتی مواجه شده است. اما این بار گویا این اقدامات با درخواست رسمی شاهزاده رضا پهلوی فضای رسمی تری به خود گرفته است. پروژه ققنوس که به ابتکار شاهزاده رضای پهلوی تشکیل شد در روزهای گذشته و طی فراخوانی اعلام کرد که ایرانیان باید صدای خود را به گوش مدیران پروژه استارلینک برسانند تا بتوان در تماس با مسئولان این پروژه اضافه کردن نام ایران را در فهرست کشورهای تحت پوشش این اینترنت پیگیری کرد. استارلینک پروژه عظیم شرکت اسپیس ایکس است که خرداد ماه امسال با مشارکت ناسا دو فضانورد آمریکایی را با موفقیت به ایستگاه فضایی بین المللی فرستاد. سخنگوی پروژه ققنوس ایران اعلام کرد که در تلاش است تا برای کمک به ایرانیان که توسط رژیم جمهوری اسلامی ارتباط اینترنتیشان سانسور، فیلتر و محدود می شود و قادر به ارتباط با خارج از ایران به صورت مناسب نیستند، نام ایران را به فهرست کشورهایی که تحت پوشش اینترنت آزاد ماهواره استارلینک هستند اضافه کند. الهه بقراط، سخنگوی پروژه ققنوس ایران، گفت که اینترنت آزاد ماهواره‌ای برای جوامعی مانند ایران که با سانسور، محدودیت، فیلترینگ وبسایت‌ها و شبکه‌های اجتماعی و همچنین ارسال پارازیت بر روی تلویزیون‌های ماهواره‌ای از سوی حکومت روبرو هستند، اهمیت دوچندان دارد. اما آیا برقراری چنین سرویسی ممکن است و چه زمان می‌توان انتظار آن را داشت؟ برای پاسخ به این سوال با ادامه این برنامه همراه باشید. در ادامه درخواست رسمی شاهزاده رضا پهلوی برای برقراری اینترنت آزاد در ایران، خانم بقراط، سخنگوی پروژه ققنوس ایران، افسود که اگر موضوع سانسور و فیلترینگ و انحصار مخابرات در دست حکومت در ایران وجود نمی داشت، موضوع اینترنت آزاد ماهواره‌ای تا این اندازه مورد توجه ققنوس قرار نمی گرفت. اما این پروژه برای رفع مشکل سانسور و فیلترینگ تا جایی که بتواند، برای اینکه نام ایران در لیست کشورهایی که می توانند از این تکنولوژی استفاده کنند قرار بگیرد، تلاش می کند. به عبارتی باید گفت که استارلینک قصد دارد که اینترنت پرسرعت را با هزینه کم و سرعت بالا به صورت ماهواره‌ای ارائه کند. این موضوع تحولی در زندگی بشر امروز خواهد بود، چرا که حتی در کشورهای پیشرفته دنیا نیز برخی نقاط دسترسی محدود و یا گران قیمت به اینترنت پرسرعت دارند و در برخی کشورهای دیگر فیلترینگ سد محکمی برای دسترسی آزاد به اینترنت است. به گزارش صدای آمریکا، اکنون استارلینک خبر داده است که اینترنت ماهواره‌ای با یک گیرنده ساده و قیمتی حتی ارزان‌تر از اینترنت‌های فعلی موجود ارائه خواهد شد. خانم بقراط افزود مشکلی که وجود دارد این است که نام ایران به دلیل شرایط موجود و سیاست‌های رژیم جمهوری اسلامی در ایران در فهرست کشورهای مورد نظر استارلینک برای خدمت رسانی قرار ندارد. سخنگوی این پروژه افزود که از نظر فنی این موضوع به پروژه استارلینک بستگی دارد که ایران را به لیست کشورها اضافه کند. اما از نظر سیاسی به نظر می رسد می بایست وارد مذاکراتی با دولت آمریکا شد که همان گونه که در برخی موارد استثناءاتی در مورد تحریم ها قائل شده اند، در این مورد هم توجه داشته باشند و در مرحله اول نام ایران در لیست این پروژه قرار بگیرد. خانم بقراط گفت که اگر تحریم ها علیه رژیم جمهوری اسلامی دلیل حذف نام ایران از لیست پروژه استارلینک است، باید به صدای بلند به مدیران این پروژه و دولت آمریکا اعلام کرد که ایران همان جمهوری اسلامی نیست و وقتی پای تکنولوژی ارتباطات در میان است، اتفاقا ایرانیان و جوامع مشابه میبایست در صدر لیست دریافت کنندگان قرار داشته باشند. مدتی پیش
ایلان ماسک با شرکت اسپیس ایکس چند ده ماهواره را به صورت زنجیره‌ای به مدار زمین پرتاب کرد و طی سال آینده نیز صدها ماهواره دیگر توسط این شرکت برای انجام پروژه جهانی استارلینگ پرتاب خواهند شد. بسیاری از کارشناسان معتقدند که با اجرای موفقیت آمیز این پروژه می توان به کمک اینترنت ماهواره‌ای به فیلترینگ اینترنت در کشورهای مانند ایران پایان بخشید. شرکت وان وب یکی دیگر از شرکت‌هایی است که می خواهد این کار را انجام دهد. طبق اخبار منتشر شده، وان وب تا سال 2027 میلادی، یعنی تا حدود 7 سال دیگر، بالغ بر 900 ماهواره را در مدار زمین قرار می دهد که برنامه بسیار بلند پروازانه ای برای برقراری اینترنت ماهواره‌ای به نظر می رسد. پیش از این تحقق چنین پروژه هایی مشکلات زیادی داشت، چرا که فاصله زیاد ماهواره ها و تعداد اندکی آنها باعث می شود ارتباطات اینترنت ماهواره‌ای با تأخیر چند دهم ثانیه ای مواجه شود و این باعث می شد که ارتباطات اینترنتی چندان مناسب نباشد. اما اکنون شرکت هایی مانند اسپیس ایکس می خواهند ماهواره های خود را در مدار بسیار نزدیکتر به زمین و در فاصله حدود 500 کیلومتری نگه دارند که به این ترتیب مشکلات قبلی برطرف می شود. سپیس ایکس می خواهد ماهواره های خود را به صورت شبکه‌ای در تعداد حدود 12,000 عدد در مدار قرار بدهد، که البته بسیاری از کارشناسان معتقدند قرار دادن این تعداد ماهواره در مدار زمین طی سالهای نزدیک کمی دور از واقعیت است. ایلان ماسک اعلام کرده که در مرحله اول پروژه استارلینک حدود 400 ماهواره فعالیت خود را در مدار زمین شروع می کنند و اگر خدمات آنها مورد رضایت مشتریان قرار بگیرد، در فاز دوم تعداد ماهواره ها به 800 عدد افزایش پیدا می کند و طبیعتاً با افزایش تعداد ماهواره ها کیفیت و سطح پوشش اینترنت نیز بهبود می یابد. اما نکته مهمتر این است که به گفته کارشناسان در صورت هماهنگی دولت آمریکا و پاسخ به درخواست‌های مردم ایران می توان حداقل برای شرایطی مانند آبان 98 تمرکز این سرویس را بر روی کشوری مانند ایران گذاشت و به این ترتیب از مردم معترضی که راه‌های ارتباطیشان قطع شده است به صورت حداقلی حمایت کرد. در این راستا شرکت کانادایی تلسات، یک استارتاپ تحت حمایت ژاپنی‌ها و آمریکایی لاتینی‌ها با نام لئوسات و یک شرکت دولتی دیگر از کمپانی‌هایی هستند که برنامه دارند تا چندین ماهواره را به منظور تأمین ارتباطات فوق سریع در مدار قرار بدهند و به این ترتیب اینترنت ماهواره‌ای روز به روز گسترده‌تر از قبل می‌شود. البته قرارگیری همه این ماهواره‌ها در مدار می‌تواند مشکلاتی نیز به همراه داشته باشد. با تجمع این ماهواره‌های جدید، فضای اطراف زمین پر از اشیایی می‌شود که ممکن است خطر برخورد آنها با یکدیگر یا سایر اجسام فضایی افزایش پیدا کند. همچنین کشورهایی که در آن فیلترینگ با شدت زیاد اجرا می‌شود، بسیار نگران تحقق اینترنت ماهواره‌ای و دور زدن فیلترینگ هستند. برای مثال، چندی پیش آذری جهرمی وزیر ارتباطات ایران گفته بود که باید بدانیم که کشور استعمارگر آمریکا که کینه قدیمی از ایران و ملت ما دارد و دائما با تحریم و ایجاد جنگ، ایجاد ناامنی در مرزهای کشور و غیره در تفکر ضربه زدن به کشورمان است، چگونه به فکر پیشرفت کشور ما در زمینه اینترنت افتاده است. این سخنان نشان می‌دهد که تا چه حد مسئولان رژیم جمهوری اسلامی نگران تحقق این اینترنت آزاد هستند. پس از اتفاقات آبان 98 در ایران به دنبال گرانی بنزین و قطع شدن 12 روزه اینترنت در کشورمان، بحث اینترنت ماهواره‌ای بین مردم رواج پیدا کرد و بسیاری از کاربران می‌خواستند بدانند که اینترنت ماهواره‌ای چیست و آیا در ایران امکان پذیر است یا خیر. به همین دلیل ما در این برنامه سعی کردیم به این سوالات پاسخ دهیم. در مجموع باید گفت که دسترسی به اینترنت ماهواره‌ای امکان پذیر است و به زودی بسیار ساده تر هم خواهد شد، اما در حال حاضر هزینه های زیادی خواهد داشت و برای تحقق آن به صورت رایگان نیاز به حمایت یک منبع مالی مانند یک دولت یا نهاد بین المللی است. با این حال به نظر می رسد که در آینده این نه چندان دور دسترسی به اینترنت ماهواره‌ای با هزینه پایین و کیفیت بالا امکان پذیر خواهد شد و در آن صورت دیگر رژیم‌هایی مانند جمهوری اسلامی نمی‌توانند مردمشان را
از فضای آزاد اطلاعات دور نگه دارند. مخاطبان گرامی، ضمن درود، اگر این برنامه را پسندیدید با نظرات سازنده خود در قسمت کامنت ها ما را در ادامه این راه یاری کنید. همچنین فراموش نکنید که علاوه بر سابسکرایب در کانال با فشردن علامت زنگوله در پایین همین ویدیو هیچ کدام از برنامه‌های ما را از دست نخواهید داد. به امید ایرانی آزاد و آباد.